چطور بچه اومدیم با فرست ایمپرشن فیلم فلاینگ دگرز. فقط باید این رو بگم که توی این صحنه‌ای که اینجا میبینید اسپویلرهای سنگین هست. اگر که فیلم رو تجربه نکردید یا میتونید فقط به من نگاه کنید، اون گوشه زوری اس باشید I don't know. و اینکه این سیمی که اینجا میبینید پلی‌استیشن 5 رو روشن کردم که باهاش رینگ لایت رو روشن کنم، به خاطر اینکه USB هابی که داشتم خراب شده و مجبورم که الان این حرکت رو بزنم. تنها حالتی بود که بزنم نیست، میتونستم این پشتم چیز کنم ولی ممکنه بود بزنم اینو خراب کنم. امیدوارم که اونقدر تصویر نباشه وضعیتتون نکنه. ولی اگه فیلم هیرو رو دیده باشید احتمالاً که میدونید چی انتظار داشته باشید تقریباً، به خاطر اینکه کارگردان همون فیلمه و مشخصا تو همون چند دقیقه اول که به اینجا میرسه میبینی که اوکی چیزای عجیب و غریبی دارم میبینم. یک سری جاها مسخره یا فانتور به نظر میاد و بود هم یه مقدار اینطوری بودیم که میخندیدیم ها ها what is going on و زبان چینی is not real. یعنی دائما حس اینو داشتیم که این داره دوبله میشه انگار و دوبله واقعی نیست، الکی یه صدایی رو داشتن روش زبان چینی آیگس. حالا به هر دلیلی که هست اولش اونقدر چون درگیر نشده بودیم و به نظرم کلا فیلم اولش چیزیه که چیزها به نظر بی ربط میان تا اینکه جلوتر بره و همه چی به هم کانکت بشه یه مقدار شاید طول بکشه که تک تک چیزهایی که اثر به شما ارائه میده به شدت زیبا و شاعرانه باشند. حتی شاید داستان با شروعش اینطوریه که آقا یه رابین هودی هست، یه تیم هاوس آف فلاینگ دگرزی هست، اینا مثلا ضد دولتن و میخوان اینا رو بکشن، یه جنگی هم بین این دو فرقه هست. ولی اصلا اون مطرح نیست، بیشتر یک داستان عشق، سکریفایس، اینکه چه کسی برای تو انتخاب کنه، چه چیزهایی رو تو برای خودت میتونی انتخاب کنی و اینکه بهاش چه چیزیه. و این اصلا از یه جایی به بعد به شکلی اون روایت خودش رو جلو میبره، انقدر زیبا اصلا چیز میکنه که آدم نمیتونه لذت نبره. البته این یه نقطه کلیدی هم برای ما داشت. یعنی من و سینا که داشتیم میدیدیم توی دیسکورد، سینا یه جا برگشت یهو گفت مثلا ما یه رو دیدیم این سکانس به خصوص رد شد، اینطوری بود که مثل چیز میمونه، مثل این میمونه که انگار مثلا بریم تئاتر ببینیم و بریم مثلا چه بدونم داستان به خصوصی روایت شده یک شعریه. خب وقتی بخوای همچین چیزی رو به تصویر بکشی چطور میتونی اون زیبایی رو به خودش بدی و ریالیزم هم در کنارش داشته باشی؟ مشخصا یک سری جاها بیخیال فیزیک و ریالیزم میشی، اما دقیقا مثل هیروی دیگه اون شکلی که تو روایت میکنی ممکنه احمقانه به نظر بیاد ولی از یه طرف میتونه خیلی جذاب باشه. دو سربازی که همانند پر هر بار پاشون رو به آب میکوبیدن و امواجی که آب ساطع میکرد یک بار دیگه اون پر رو بلند میکرد و این دو پر با کمک بادی که بهشون میزد روی هوا با هم درگیر میشد. خب اینو الان همینجوری از خودم در آوردم همین الان و به نظرم مثلا وقتی این شکلی بهش نگاه کنی، اصلا سینا اینو به من گفت، مثلا فکر کنم شاید سینا خودش اینجوری که هنوز ها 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 من میتونم که چقدر شاعرانه است. اصلا تجربه‌مو کلاً از این رو به اون رو کرد. واقعا هم همینه، شما میتونید سراغ این فیلم برید و اینطوری باشید که اوکی این یه وانتد دیگه است دیگه، یارو تیر میزنه بعد تیر 360 درجه میزنه میچرخه پیش خودت که این چه چیز احمقانه یه دیگه. ولی به نظرم همچین فیلمی رو هم میشه دید و در کنارش میشه گفت آره این دیگه چه چیز احمقانیه. نه این فیلم وانتد به خاطر اینکه اون چیزی که مثلا توی اون فیلم وانتد بوده، حتی اگه اسمش اشتباه نکنم، اونقدر یونیک و خفن بوده که حالا اگه بگیم خفن واسه به اینکه شما با چه حال بکنید، من همین الانم یادم بمونه که چطور یه تیر اسنایپی زده میشه از بین قطار و کتاب طرف و همین رو رد میشه تا بخوره سر یکی، ولی چقدر بد اینو اجرا میکنه و تصویر میکشه. اینجا به نظرم اگه ما یه سری اثرا رو در نظر بگیریم و اینا پیش خودشون بگن که آقا من میدونم اگه اینو بد اجرا کنم یا به بهترین نفع بازم ممکنه احمقانه شمرده بشه و یه نفر بهش بخنده و مورد تاثیر قرارش بده، پس خودمم از عمد احمقانه میکنمش و یه کرکتری هم میذارم که اینو دی بگه واده
و به نظرش احمقانه بیاد. یعنی تو همه جا احمقانه است، ما خودمون هم میدونیم احمقانه است و یه جوری به تصویر کشیدیم که بخندی و همه چی اینقدر کرینج میشه که بیا ببین. اینجا حتی اگه بگیم پشت صحنه اینا داشتن کمدی هم درست میکردن، خب انقدر جدی گرفتن کارشون رو، انقدر به اون ویژنی که طرف داشته اعتماد داشته که حتی اگه برفرض کمدی هم بوده الان تبدیل به یک چیز شعرگونه‌ای شده که میگم تو میبینی و نمیتونی به این فکر نکنی که اوکی بذار من همینو تو حالت متن در بیارم ببینم چجوری در میاد. یک سری جاها میدونی حسش مثل چیه؟ اسمشو یادم رفت، تو ژاپن خیلی هست انیمه ها و ویدیو گیم ها، نمیدونم چیزای دیگه هم چیز دارن یا نه، حالت تئاتری به خودشون میگیرن و تمام اپیزودها اونجا زنده اجرا میشه و تو اینطوری که آقا اتک آن تایتان، چینسا من یا خیلی چیزا رو تو قراره چطوری توی این فرم اجرا کنی؟ خیلی تفاوت داره یک سری جاها، ولی اون امضا و روح خودشو داره و یک تجربه مشخص و به خصوصی رو هم به وجود میاره که خود اون انیمه نمیتونه تکرار کنه. یعنی من واقعا از این لذت میبرم که انیمه مثلا چینسا من رو میبینم یه دورم برم اون تئاترش اجراشه هر چیه اونم ببینم، به خاطر اینکه یه سری چیزاش انقدر کاملا فرق میکنه که انگار داری یه چیز دیگه دوباره تجربه میکنی، ولی اون المانای چینسانه به خودش گرفته انقدر عجیب و غریبه که آدم میمونه واقعا چی بگه. و اگه این چیزایی که میگم دیده باشید یا باش آشنایی داشته باشید یا حتی حداقل فیلم هیرو رو دیده باشید و دوست داشته باشید، کاملا میدونید که راجع به چی دارم صحبت میکنم. فیلمو نهایت دوست شب دیدم، بخاطر همین کلم داغه، میدونم یه سری چیزا چی بهشون اشاره کنم، ولی احتمالاً تمام حرفایی که زدم یه چیزایی جا افتاده و نصف نیمه مونده، به خاطر اینکه وایس گرفتم متنم نوشتم. یک سری از اونها رو نگاه میکنم و بهشون اشاره میکنم، اگه چیزی جای انداخته بودم از حرف قبلی کاملتر میکنم، دوباره تکرار نمیکنم و میتونیم این ویدیو رو هم ببرید. چیزایی که اینجا نوشتم همونه. زبان چینی انگار دوبله شده است، موزیکش حداقل بد نیست، اوکیه. تا قبل از اینکه مرده بخونه همون اولش رو داریم میگیم، یعنی اونجا نوشتم. اون ور رفتن با ریالیسم تو بدترین حالتی که بگیم اصلا هیچی واسه ارائه نداره، داستانشون قد اوکی نیست، یا چیزایی که ارائه میده بازم فان تو واچه و صرفاً یونیکی نیست که به یاد بمونه. خود فیلم وانتد هم من خیلی دوست دارم. اگه بده فان بده، یعنی از اون فیلم‌های بدی که میبینی حال میکنی، نه گیلتی پلژر، ولی این تفریح و لذت دن فیلم‌های بدی که خنده دارن از بد بودنشون یا فانن یا یه سری اتفاق عجیب و غریب میفته، خیلی وقتی که از بین رفته. ولی اگه همچی چیزی بده ولی حداقل میخندونتون، بازم برید ببینید. آقا برو ببین دیگه، حالا به هر هدفی به هر شکلی. یکی از چیزایی که نوشتم اینه که یه چینی اینو ببینه بعد حتی بگه اصلا اونقدر که باید زیبا نیست، اصلا اونطوری که باید نتونستن در بیارن. ببین آخه چیه گفتم، این قضیه روایت، شعر، یک سری داستان‌های فولکلور توری که مثلا ملت همینطوری روایت میکردن، فرض کن به اون بخوای تصویر بدی. خب الان ما آرش کمانگیر بخوایم داشته باشیم، اگه بگیم یه انیمه 12 اپیزودی، یه سریال، فیلم، هر چی، خب دقیقاً 2-3 ساعتش میره به تیره و فرض کن این تیره مثلا خودش میتونه تویست داشته باشه که این تیره داشته زده میشده برای اینکه کل جهان رو 360 بزنه، یه جایی مثلا یه وزش بادی بهش میخوره، یهو تیره میچرخه میره اون سمت و تو هیچ آها وای برای همینه که مرز ایران انقدر شد. خب اصلا کاری ندارم، داستان آرش کمانگیر خب یا خیلی از داستانهایی که داریم واقعا اون جذابیت رو داره برای این که بخواد شنیده بشه، ولی چطور میتونه تصویر به خودش بگیره یا توی یک سری مدیوم های به خصوص بیاد. خب میگیرید چی میگم؟ احمقانه دیگه، احمقانه به نظر میاد، ولی نه واقعا. یه چیزی که جای انداختم بعد میگفتم این بود که در هر صورت هر جور میخواید بشنوا کنید با سوال این که چطور یارو به ذهنش رسیده همچین اکشن هایی در بیاره یا این شکلی یه چیزی روایت کنه، سوال ولیدیه و برداشتی که هر کسی میکنه یا جوری که بهش نگاه میکنه میتونه متفاوت باشه، اوکیه. و نمیگم اثر حتما ادب شده از رو شعر یا روایت به خصوصی، ولی خب میخوام تعریف کنم بگه همچین حالتی بهش بدم که اونطوری مثلا من نگاهش کردم میشه نگاهش کرد. بستگی داره، خیلی بستگی داره. میفهمم خوشتون نیاد، ولی دوست دارم تصویر بهتری بهتون بدم یا مسیر بهتری که اگه تا الان اینطوری که I'm not gonna watch this shit بگید اوکی
سکوینم بذار برم با این پرسپکتیو سراغش ببینم چه فرقی میکنه اون تجربه‌ام. و به خاطر اینکه این یه سکانس رو الان اینجا نشون داد و حالت آزار جنسی داشت، نمیدونم راجع به لورش چقدر صحبت کردم که مربوطه به چیه. زن کلا خیلی نقش مهمی داره توی این فیلم. جدای از زن حتی اونم نمیخواستم بگم در رابطه با سکس سین ها یا حالا اون سکانس هایی که میترسیدیم سمت خیلی بدی بره، در جا اون سکانس ها برای ما آزار دهنده است. یعنی مثلا مغزم منفجر میشه بخواد به یه سمت خاصی بره و خدا رو شکر که این اتفاق نمیافتاد. نهایت تو همون کیس و اینا میموند و بیشتر نمیرفت. به هزار شکل مختلف اون بازیگر میتونه مورد اذیت قرار بگیره که مشخصا دیدن هم چیزی آزاردهنده است، مگه اینکه مریض باشید، مگه اینکه اینطوری باشه که نه مارلون براندو به اون بازیگره تجاوز نکرد، سینما رو ثبت کرد. اصلا برای چی فکر میکنی کارگردان پشیمون نیست؟ به خاطر اینکه مثل لانتیموس که از اول اومده تو سینما و میخواد بهترین حالت از تجاوز به تصویر بکشه. و چطور میشه این کارو کرد؟ مستند رکورد کنی به جای فیلم، به بازیگرا نگی چه خبره و یهو توی اون شرایط قرار بگیرن که بهترین چیزو از خودشون نشون بدن و تا 50 سال دیگه کل زندگیشون نابود بشه و هیچ اهمیتی هم نداره. مهم اینه که اون لحظه ثبت شد. که فقط مربوط به آزار و اذیت‌های جنسی هم نمیشه. یعنی یه چیزی مثل شاینینگ هم اون بازیگر زنه اون فشار روانی که آقای استنلی کوبریک اون خانم رو توش قرار داده بود، خب واقعا آزاردهنده است. ربطی به جنس زن و مرد هم نداره. کلا بازیگر پسر یا مردی هم میتونم اسم ببرم که خیلی بلای عجیب و غریبی سرش اومده. کلا صنعت سینما یک چیزایی پشت سرش داره. یعنی الان ذهنم داره تیرگیری میشه، نمیتونم یکی رو بردارم مثال بزنم که اون مثاله بزنه به آفرود و بگه اکچولی توی این مورد اوکی من 1000 تا مثال دیگه دارم. خب پوینت مشخصه و میگم حداقل این فیلم اونقدر به اون سمت نرفت. یه مثال دیگه هم که اینجا زده بودم در کنار راش کماگیر همین گوستاو سوشیما خودمون بود که مثلا تو میگی یه نفر نشسته یه روایتی میگه و اون روایت رو کاغذ چه شکلیه، بعد خودت دنبال میکنی چه شکلیه. خب اونجا اون ریالیسم زیر سوال میره دیگه. تو وارد یه محیطی میشی آب و هوا قرمز میشه، هر شمشیری که میکشی انگار همینطوری داره خون میطلبه، کلاغ‌ها دارن دورتون پرواز میکنن و تو وقتی یورو میکشی حالت پروانه به خودش میگیره و با کلاغ‌ها غالب میشه. حالا گوستاو سوشیما دقیقاً همینطوری نیست ولی اون تصویری که میسازه بیشتر دارم چیز میکنم. همچین سکانس و اکشن هایی رو یکی بهم میگفت تصور کنم تو ویدیو گیم، انیمه یا هر جا باشه، اصلا روایت یک سری سکانس هایی که این فیلم داره همینطوری از اون چیزایی که پیش خودت میگید بیشتر میشه صحبت کرد، ولی کلیتش همینه دیگه. چیز دیگه ای ننوشتم. یه مقدارم در رابطه با چیز نوشته بودم ولی خب یه بحث بی ربطی بود که همینطوری داشتیم با سینا می‌کردیم، ولی خب چون فیلمو داشتیم می‌دیدیم این بحث مطرح شده شاید چیز کنم یه مقدارش بگم. همین دایورسیتی یعنی همین من فرصت این رو داشته باشم، بحث دوبله و اینا بود، فرصت این رو داشته باشم که همچین محتوایی رو مصرف کنم و ببینم فاز چینیا چیه، یه چیزی رو ازش لذت ببرم و اون کالچر شیره و اینکه بتونم اون شکل روایت رو حالا اضافه کنم با اون چیزایی که خودمون داریم یا سلیقه خودم. شما این فیلم فلاینگ دگرز رو دیده بودید یا نه؟ هیرو رو چی؟ اگه هیرو رو ندیدید حتما سراغ اون برید. سینما، ابسولوت سینما ایک. اگه اونو دیدید خب مشخصا میتونید سراغ این اثر هم برید. یک تجربه دیگه از همون کارگردان، شمشیری که روی هوا برای تو میرقصه و با هر ضربه‌ای که به اون شیلدها میخوره یک بار دیگه سعی میکنه برای تو نمایشی اجرا کنه. وقتشه که برم کاغذ رو بیارم و شعرها رو بنویسم. همین دیگه، از شعرهاتون برای من توی کامنت ها بنویسید. چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید این حرفا و شب و روزگار خوش.